بعد فرم بگیریم. کبرا میشه بگوی چی شد؟ امی مردم اصلا افغانای ما هیچ گفتن نمیتونه. ما در حال فیلم گرفتن و اینا برای ما سنگ پرتاب میکنن و این بار دومشان است که سنگ پرتاب میکنن. افغانستان سرزمین پدرم، زادگاه مادرم، با تمام وسعتش گاهی بی اندازه برایم دلگیر می شود. آنقدر جایگاه خودم، مادرم و زنان دیگر را ناچیز می بینم که حس می کنم تمام فضا جنس دوم بودنم را فریاد می زند و آنگاه تمام نابرابری ها در گلویم بغض می شوند و من زنی جوان در جغرافیای مردانه امروز پا به بیرون می گذارم. می خواهم درد مشترک تمام زنان که خشونتی است نامحسوس را به تصویر بکشم. سکوتم را نکن باور، من آن آرامش سنگین پیش از قهر تو منیم. یکی از موزلاتی که هست آزارهای خیابانی است که ما زنان حالا با هر تیپی باشیم، حالا با تیپ چادری باشیم، با مانتو شلوار باشیم، کوچیک باشیم یا بزرگ، فرقی نمی کنه سن و سال، همه زنها باش مواجه هستن. آزار میته از لحاظ روحی که تمام روز آدم خراب میکنه. در سرک امکان داره یک راه 10 دقیقه ای رو از بس که ترس داشته باشی و دلهوره داشته باشی که مبادا کسی بدنت لمس کنه، مبادا کسی حرف نادرست و زشتی بهت بزنه، آنقدر با سرعت میدهی و میری که راه 10 دقیقه ای رو در 2 دقیقه یا 3 دقیقه طی میکنی و این خودش تاثیرات منفی روت میذاره. با شتاب کار میکنه، استرس زیاد از حد باعث میشه وقتی وارد محیط کاری میشی دیگه آرامش خاطره نداشته باشی و ضربه بزنه به کارت و درست. گاهی اونقدر زیاد هست که زن شاید دیگه ترجیح بده در خانه باشه. ما یادم هست تقریبا 6 ماه پیش یک دختر خیلی کوچیک در حدود 8-9 سال من از میلیبس پایین میشدم و خودش به من چسباند. دستش کاملا سرد شده بود و به من گفت که او کاکا مرا آزار میده. وقتی برگشت اون مرد از لحاظ سنی جای پدر از این طرف بود و در میلیبس یک دختر 8-9 ساله اذیت میشه. او چطور میتونه هر روز مکتب بره؟ کجا میرسه؟ چرا بخوای برسن؟ شما بخوای برسن؟ سکوتم را نکن باور، من آن آرامش سنگین پیش از قهر طوفانم، من آن آرامش باروتم که با آوازه کبریت آتش می شدم. چادری میپوشم چون فامیلم فکر میکنه که یعنی ای بایسی میشه که شاید من اگر در را چادری نداشته باشم بایسی مزایمت مردم شوه. اما از امو دریچه کوچکی که چادری هم داره اونا کوش میکنن که سعی کنن و یک گپی بزنن آدمه. در بازار در سرکا اصلا مردم به این اعتنایی ندارن که مثلا هدفشون کسی نیست که چه قسمی کالا پوشیده. لباس اصلا مطرح نیست. وقتی که میبینن که یک زن است چی چادری داشته باشه چی نداشته باشه گپی خرابی خودم میزنن، پرزای خودم میرن، توهینی خودم میکنن. خب نظری شما در باره مردم آزاری چیسته؟ در برای این کسایی که زنها را، خانمها را، دخترها را در روی سرک آزار میتن؟
والا ایت از کیچ کس کسی را آزار نمیده تا که خودش کسی را آزار نده. میگن نزن داری کسی را بندش که درد میزنه بندش. خود چه قسم است که یعنی دلیلش چی بوده میتونه خواه؟ خود دلیلش این است که طرز لباس پوشیدن، طرز رفتارها در داخل جلب توجه جوانا میشه. جوانا مجبور است که به مردم آزاری بدن. زمانی که جست و بلندی های خود را میکشن طبعا جوانا تحریک میشه. وقتی جوانا تحریک شد اونا وقتی مردم آزاری میکنن. چرا یک زنی که بسیار با یک لباسی با حجاب با یک مانتوی درست با یک چپن درست از کس دنبالش نیست؟ با وجودی که مثلا ما کمی خود به جرأت‌تر احساس میکنم، با وجود چادری دارم، چی مثلا وقتی که یک گپ خراب میزنن عکس العمل نشون میدم یا گوی صدای خود میکشم یا گوی میخوام از خود مثلا محافظت کنم. اما زنا از ترس از اینکه کسی اونا رو نبینه، کسی باز فکری بد نکنه، با خاطر که جامعه هم قسم است، بازم مردایی که خودشون چی میکنن، بازم اون مرد هستن که جمع میشن در تاکسی و بازی زنه با چشمی خراب سعی میکنن و مثلا میگن بره خوار اکثر انت میباشه فراموشش که باز ما قطعی گپ میزنیم. با این بار راه میروی، قدم میزنی، شاید هم راه پیمایی میکنی و این کار هر روز توست و رسالت هر زنی که در سرک ها و کوچه های این جغرافیا گام بر می دارد. سرزمینی زن ستیز که زن بودنت بزرگترین و مهمترین مشکل است. شبیه قفس می شود این کشور، شهر و سرک ها که زن بودنت را، هویتت را، آزادیت و کرامت انسانیت را اسیر نگاه مردانش می کند. سکوتم را نکن باور. و خود اجازه می دهند وقتی از کنارت عبور کنند حد که حرمت کنند و با حرف های زشت و فحش های رکیک آزارت دهند. با مزاحمت های کلامی و فیزیکی آنقدر روبرو می شوی که برای رفتن به یک مسیری خیلی کوتاه به تاکسی یا میلی بس رو می آوری. اما این آزارها همیشه و همه جا هست چون تو زنی. متوجه می شوی راننده تاکسی با تنظیم آینه‌اش و نگاه متجاوزش امنیتت را سلب می کند. گاهی هم با بلند کردن صدای آهنگ های خیلی زننده و پوزخند و نگاهش به بدنت و یا حرف زدن در مورد سکس نارامت می کند. و میلی بس رو می آوری و می بینی چطور عده‌ای از مردان سعی دارند به گونه جایی از بدن یک زن را لمس کنند. حتی یک دختر 6 ساله هم میتواند سوژه مناسبی باشد. اما با همه اینها میروی و مصممتر گام برمیداری و صدای آرن موترها و چراغ دادنشان برای سوار کردنت نمیتواند مانع حضورت در اجتماع شود. مشتاقتر میشوی برای مبارزه و فریاد. دیگر لباس و پوششت را با میزان ایمان مردهای این کشور تنظیم نمیکنی و به خودت احترام میگذاری. دیگر در مقابل آزارهای خیابانی سکوت نمی کنی و آماده می شوی برای یک انقلاب. من آرامش سنگی